वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा. بله خانم. علی آقا کجا؟ آقا دفترن خانم. و حسن خانوم؟ خانومم رفتن بیرون. هر دوشون با هم رفتن؟ نه خیلی خانم جدا رفتن. ممنون. من خودم با تمنا حرف زدم. اون فیلم رو رها نکرده بلکه اخراج شده. کی اخراجش کرده؟ آقا شما خودتون میدونید من اینجا کارمندم، باید از دستورات پیروی کنم. نایت خانم دستور دادن. پس حالا فکرشو کردین؟ کیو قراره بیاری؟ کی قراره جاش بازی کنه؟ نایت خانم عریبا رو پیشنهاد داده بود. و اون قبول کرده که تو فیلممون بازی کنه؟ برای چی نباید قبول کنه؟ اون کاملا آماده است. باشه قاسم، هر جور خودتون سلام میدونین همون کارو بکنین. ممنونم آقا. من میخوام چند لحظه‌ای تنها باشم. اشکال نداره، من به کارا رسیدگی میکنم. ممنون. الو. الو. کاری داشتی؟ نه. نه علی، نمیدونم که چطوری بهت بگم. مگه چی شده؟ من یه مقدار پول ازت میخوام. چت شده حسنا؟ مگه نیاز این از من بپرسی؟ بگو چقدر پول میخوای؟ 100,000 تا. باشه، من به حسابت واریز میکنم. خیلی ممنون علی. تو ازم نمیپرسی که چرا این پولو میخوام؟ برعکس، من خوشحال شدم که تو هم ازم چیزی خواستی. من هر چی دارم مال تو هم هست. باید به علی در مورد اینی و عمه بگم. الو حسنا، پشت خط هستی؟ الو. بله. به چی فکر میکنی؟ نه چیزی نیست. من دیگه قطع میکنم. حسنا، من شب زود میام خونه. با هم شام میخوریم باشه؟ باشه، من منتظرتم. باشه، شب ببینیم. خداحافظ. بیا اینی من. اینی؟ این دختر کجا رفت؟ اینی؟ یعنی کجا رفتین؟ من که ندیدم از خونه بره بیرون.
حسنا. انی این چه حال و روزیه؟ گریه نکن، عمه حالش خوبه. بشین اینجا. نه حسنا، مامان اصلا حالش خوب نیست. هر روز از درو داره میشکنه. حسنا اگه چیزیش بشه من چی کار کنم؟ اون هیچیش نمیشه، من کنارتم. اگه تو میومدی خونه مامان خوشحال میشد. نه انی، تو که میدونی عمه یه لحظه هم نمیتونه تحملم کنه. اون هنوزم فکر میکنه مقصر این اتفاقا منم. حسنا لطفا یه کاری کن برگردیم خونه. نمیتونم اونجا زندگی کنم. محیط اونجا خیلی کثیفه. دارم بهت میگم اگه من و مامان بیشتر از این اونجا بمونیم زنده نمیمونیم. یه خورده صبر کن، من دارم علی رو راضی میکنم. ایشالا اون خودش میاد دنبالتون و میارتتون. بیا بگیر، یه مقدار پوله. حسنا من نمیتونم قبول کنم. اگه مامان بفهمه درجا منو میکشه. یه بهونه‌ای درست کن دیگه. فعلا به این پولا نیاز داری. لطفاً به هم نگو. منم به هیچ کس نمیگم، هیچ کس نمیفهمه. خیلی ممنونم حسنا. هر وقت به چیزی نیاز داشتی بهم خبر بده. گرسنت شده؟ آره خیلی گرسنمه. من میرم سفارش بدم. علی که حتی به گوشیم جواب نمیده. چی کار کنم؟ حالا که فقط یه راه مونده و اونم حسناست. اون میتونه منو ببره پیش علی، اما چطوری حسنا رو ببینم؟ باید یه کاری کنم که حسنا منو ببره خونه‌شون. چی شد آصف؟ فکر کنم یکی تصادف کرده خانم. برو ببین چی شده. چی شد آصف؟ به اون بازیگر فیلم تمنا بود، ماشین بهش زده و فرار کرده. چی؟ مینا چی؟ از اینجا برو. اصلا نمیخوام قیافتو ببینم. لطفاً اینطوری نگو. من هیچ کاری رو از عمد انجام ندادم. خیلی خوبه. همه چیمو ازم گرفتی، بعد میگی من عمدن کاری نکردم. بس کن حسنا. با این مظلوم نمایید یکی دیگر رو فریب بده، نه منو. من چی کار کردم؟ هر کاری کردی خودت کردی. تو به من نزدیک شدی و من باهاش مشکلی ندارم، چون من دوستت دارم. احمق،
پس چرا واضح نمیگی که دلت ازم سرد شده و از حسنا داره خوشت میاد؟ آخ مینا لطفاً با هم بیا تو ماشین. خواهش میکنم لطفاً با هم بیا. من به کمک تو نیاز ندارم. از اینجا برو. مینا من میدونم عصبانیتت بجاست، ولی لطفاً از اینجا بریم. ما میتونیم بشینیم با هم حرف بزنیم. تو با هم بیا تو ماشین، بعد هر جا بگی میرسونمت لطفاً. ولی الان از اینجا بریم لطفاً. مینا چمدونشو بردار. انی تو کجا رفته بودی؟ من چقدر واسط نگران شدم. مامان من رفته بودم بازار. بازار رفته بودی؟ بدون اینکه بهم بگی؟ مامان من چند بار بهتون گفتم من بچه کوچیک نیستم. به همین دلیل نگرانم که تو بچه نیستی. اینا چی هن دیگه؟ ببینین براتون چه چیزایی آوردم. واسه تون لباسم خریدم و واسه خونم خوردنی. این همه چیز. انی پول اینا رو از کجا آوردی؟ مامان از دوستم قرض کردم. دوباره قرض گرفتی؟ دخترم این پولا رو دوباره باید برگردونیم نه؟ نگران نباشین، لازم نیست این پولو برگردونم. یعنی چی آخه؟ مگه کدوم دوستی هست که هم بهت قرض میده و هم دوباره بدهیشو پس نمیگیره؟ اونو ول کنین، اینا رو ببینین. نه خیرنی، تو باید راستشو بهم بگی که کی این پولا رو بهت داده. مامان شما اونو نمیشناسین، دوست دانشگاهمه. کدوم دوستته که من اسمشم نمیدونم؟ شما ول کنم نیستی یا جون منو باید قسم بخوری. راستشو بهم بگو که این پولو کی بهت داده. گفتم بگو، راستشو بگو کی بهت پول داده. حسنا داده. زیاد که آسیب ندیدی. اگه حالت بده ببرمت بیمارستان، بهت دارو میدن و یکم بهتر میشی. اون زخمی که رو دلم هست اونو کدوم دارو میتونه درمان کنه حسنا؟ تو که درد نداری نه؟ چطوری این اتفاق افتاد؟ هرچی تو سرنوشت آدم باشه همون اتفاق میفته. تو لازم نیست واسه من خیلی نگران بشی. منو همینجا پیاده کنی. باشه من تا خونه میرسونمت. خونه یعنی یه خانواده داشته باشی. و الان من هیچ خانواده ای ندارم. نمیدونم میدونی یا نه، بیلو همه چیزم ازم گرفت، خونم و همه چیمو. میدونم. تو میدونی و باز داری رو زخمم نمک میپاشی؟ نه مینا، منظورم این نبود. من گفتم شاید بتونم برای موندنت جایی پیدا کنم. نه، بیلو حسابای بانکیم، خونم، همه چیمو به اسم خودش کرده، همه چی. ولی تو چرا همه چی تو بهش دادی؟ وقتی روز بعد آدم بیاد هر قدرم تلاش کنه بازم نمیتونه خیلی چیزا رو مدیریت کنه. بخیال، الان این حرفا دیگه فایده نداره. منو همینجا پیاده کن. آخه تو کجا میخوای بری؟ هر جا تقدیر منو ببره. تو نمیتونی جایی بری. تو فراموش کردی چقدر دوستم داشتی؟ دایی جون، زن دایی، همتون برام چه کارا که نکردی و تو میگی من همینجوری ولت کنم؟ نمیذارم جایی بری.
لطفاً این بار منو ببخش. باور کن من واقعا خیلی دوستت دارم مینا. باور کن من بی تقصیرم. روحم خبر نداشت. اشتباه از من نبود مینا. من خیلی باهات تماس گرفته بودم ولی تو به هیچ کدومشون جواب ندادی. حالا خدا رو شکر که امروز همدیگر رو دیدیم. من میدونم حسنا، ازت هیچ شکایتی ندارم. پس درسته. حالا دیگه با من میای؟ کجا؟ کجا؟ خونه دیگه. نه، من نمیتونم خونت بیام. اما چرا؟ دلیلشو خودت خوب میدونی. ولی میتونی یه کاری برام انجام بدی؟ آره بگو. منو ببر غذا بخورم. من از دیروز هیچی نخوردم. چرا از اول بهم نگفتی؟ بریم خونه، خودم با دستای خودم بهت غذا میدم. نه نه نه، من نمیخوام خونت بیام. تو منو همین جاها توی یه رستورانی ببر. لطفاً یه رستورانی خوب پیدا کن. من میخوام خواهرم رو مهمون کنم. ولی یه چیزی رو یادت باشه مینا، تو هیچ وقت تنها نیستی. مطمئن باش من همیشه کنارتم. معذرت میخوام مامان. نمیخواستم از حسنا پول بگیرم. نمیتونم ناراحتتون کنم. ولی چی کار کنم؟ راه دیگه ای به ذهنم نرسید. نتونستم این حالتون رو ببینم. تو رفتی جلوی دشمنمون دست دراز کردی. مامان اون دشمن نیست. اون که خیلی براتون نگرانه. نگران؟ میدونم چقدر نگرانمون هست. پشت اون صورت مظلومش اون شیطانی که پنهان شده، اونو من خیلی خوب میشناسم. تو نمیتونی اینو بفهمی. مامان لطفاً عصبانی نشو. نه خیر، نه خیر رنی، تو باید این پولو بهش برگردونی، فهمیدی؟ اونه که همه چیه منو ازم گرفته. الان من زندگیمو با صدقه‌ای که بهم میده بگذرونم؟ نه خیر. و شیرینی هم واسه دسر بیاری. ممنون. پس خانوم هنوز عادت شیرینی خوردن بعد غذاشو ترک نکرده ها؟ زندایی چقدر با محبت واسه شیرینی درست میکرد نه؟ آره، مامان خیلی دوستم داشت. منو ببخش که نتونستم زمان فوت زندایی پیشت باشم. من بعداً خیلی دیر فهمیدم. ولی مینا چه اتفاقی افتاد؟ زندایی که کاملا خوب بود. مامان و غم من از بین برد حسنا. اول اینکه روز عروسیم دوماد نیومد. بعدش ازدواج تو با علی رو فهمید. تو چرا خجالت میکشی؟ میدونم که تقصیری نداشتی. مینا تو منو بخشیدی مگه نه؟ من کی باشم که کسی رو ببخشم؟ این اتفاقایی که برای مینا افتاده منم تا جایی مسئولش هستم. من نباید مینا رو تنها بذارم. ولی علی، اگه علی ناراحت بشه چی؟ داری به چی فکر میکنی؟ هیچی. تو که واسه خودت سفارش ندادی.
تو سفارش دادی کافیه. من اشتها ندارم. من که خیلی گرسنم شده. سفارشمون رو زودتر بیارین لطفاً. چطور بود؟ خیلی خوشمزه بود. یه لحظه حرف نزن، علی داره زنگ میزنه. الو؟ الو حسنا، کجایی؟ چی کار میکنی؟ هیچی، اومدم بیرون. بیرون؟ کجا؟ اومده بودم خرید، بعدش گرسنم شد اومدم غذا بخورم. رستوران؟ کدوم رستوران؟ کجا؟ منم میام. نه تو به کارت برس. من غذامو خوردم، دیگه میخوام برم سمت خونه. باشه، درسته، بعداً میبینمت. علی من بله بگو. میخواستم ازت یه چیزی بپرسم. بپرس. من میخواستم یکی رو با خودم بیارم. یه فامیل قدیمی رو پیدا کردم. میتونم اونو با خودم بیارم خونه؟ حسنا، اون خونه همونقدر که برای منه برای تو هم هست. تو هر کیو که بخوای میتونی بیاری، هر کاری دلت میخواد بکن. خیلی ممنونم علی. ببینم عزیزم، من اونو میشناسم. وقتی که اومدیم خودت میبینی. باشه، خوبه. خداحافظ. خداحافظ. میتونیم بریم خونه. لطفاً صورت حساب. من نمیذارم اینجوری بشه به هیچ وجه. معذرت میخوام مامان، معذرت میخوام مامان. من هر کاری درست بود انجام دادم. در ضمن شما همیشه به هم نمیگفتین که از دارایی علی ما هم حق داریم. اگه من یه ذره از حسنا کمک خواستم چه اشتباهی کردم؟ وقتی اشتباه تو اصلا اشتباه نمیدونی پس از چی متاسف باشم؟ مامان دارین اشتباه میکنین. حسنا خیلی خوبه. اون به هم گفت که خیلی زود با علی حرف میزنه. انشالله خیلی زود برمیگردیم خونمون. تو میتونی حرفای اونو باور کنی، اما من نه. اون که خیلی خوشحال بود ما از خونه بیرون اومدیم. اون چه نیازی داره، یا علی چه نیازی داره که ما رو از اینجا برگردونه ها؟ مامان اینو تقصیر حسنا نیست، تقصیر شماست. حسنا انقدر خوبه که با یه دفعه درخواست پول به هم 100,000 روپیه داد. اون میگفت که اگه بازم به پول نیاز داشتی میتونم ازش بخوام. آها، اگه اون خیلی خوبه تو پس دوباره پیشش برگرد. منم تنها بذار تاوان اشتباهاتمو پس بدم. ممنونم حسنا. تو امروز به هم این حسو دادی که هنوز تو این دنیا یکی رو دارم. مینا دیگه هیچ وقت فکر نکن که خانواده ای نداری. من همیشه کنارت هستم. میدونم. حالا منو همینجا پیاده کن. کجا میری؟ چی بگم؟ هر جا که زندگی منو ببره. تو هیچ جایی نمیری. اما اگر نداریم. من نمیتونم ببینم آواره کوچه و خیابون باشی. تو با من میای. کجا؟ خونه من. حسنا تو میدونی من نمیتونم دوباره به اون خونه برگردم. در ضمن من نمیخوام زندگی تو به هم بریزم. مردم چی میگن؟ یه خواهر زندگی خواهر دیگه‌شو به هم ریخت. هیچ کسی هیچی نمیگه مینا. علی هم خیلی آدم خوبیه. اون ببینتت هیچی نمیگه. تو الان احساساتی شدی و اینا رو میگی.
بعدن خیلی پشیمون میشی. تو منو میشناسی مینا. من هیچ وقت پشیمون نمیشم. تو با من میای، با من میمونی، اونم تو خونه من. نسبت به تو مسئولم. اینو بدون که غمای تو مال منه و خوشیای من مال تو. میدونی چیه؟ تو اصلا عوض نشدی. همون حسنایی که غم همه رو مال خودت میدونی. خواهر دوست داشتنی. یعنی کی ممکنه باشه؟ نکنه تمناست. نه حسنا چطور میتونه اونو ببینه؟ اون که اینجا نیست. خب پس کیه؟ بیا. این خونه منه. تمنا، این خونه همونقدر که مال منه مال تو هم هست و در ضمن بعد ازدواج تو همین خونه زندگی میکنی دیگه. چی شد مینا؟ چرا اونجا وایسادی؟ چیزی نیست. ببرش بالا تو اتاق بغلی من. اما حسنا، اتاق مهمون که پایینه. تو از خودمونی، غریبه که نیستی. تو هر چقدر بخوای میتونی اینجا بمونی. اما حسنا، یه روزی که بالاخره باید برم. آها، یعنی میگی اگه این حرفو خواهر واقعیت میگفت بازم با این مسئله مشکل داشتی؟ من با اینجا موندن هیچ مشکلی ندارم. خب شام چی میخوری؟ من خودم میخوام غذا بپزم. نیازی نیست انقدر زحمت بکشی. در ضمن من اون مینای قبل نیستم. من یه رژیم غذایی دارم که باید طبقش پیش برم. راستی؟ یه سالاد ساده برام کافیه. اولین باره که یه نفر از خانوادم اومده به خونم، من ازش پذیرایی نکنم؟ مگه خودت نگفتی من که اینجا غریبه نیستم؟ منظورم اینه که پذیرایی رو از مهمون میکنن. مگه چیزی بخوام خودم میگم. باشه. از اینکه دیدمت خیلی خوشحال شدم. منم همینطور. کی تماس گرفته؟ نمیدونم، ناشناخته بود. خب اگه نمیشناسیش بلاکش کن. چند تا شماره رو بلاک کنم؟ تو فکرشم نمیتونی کنی زندگی یه بازیگر چقدر سخته. درکت میکنم. راستی ناهید خانم کجاست؟ نمیبینمش. اون و علی دعوا کردن و اون خونه رو ترک کرد و رفت. خوبه، واسه تو که خوب شد. الان اختیار همه خونه دست توه. نه مینا، واسه من خوب نشد. من از رفتنش خیلی ناراحتم. میدونی حسن آدم ها نباید انقدرم خوب باشه
که طرف مقابلشون از خوبیشون سوء استفاده کنه. ولی مینا، نظر من با تو خیلی فرق داره. نظر من اینه که با خوبی کردن هیچ وقت کسی ضرر نمیکنه و براش بد نمیشه. خوبه، هر جور خودت صلاح میدونی. من که به خاطر خودت گفتم. به جای غذا که سالاد میخوری، ولی چایی که میخوری نه؟ اگه تو بیاری حتما میخورم. باشه. خیلی داری پوز میدی حسنا، ولی تو شاید یادت رفته اینجا حق منه، خونه منه و من همه اینا رو دوباره ازت میگیرم. من خوب میدونم اون میخواد تو رو هم مثل علی ازم بگیره و اگه دختر من بیشتر از من به دشمنم اعتماد داره، پس دلیل زنده بودنم چیه؟ مامان شما چرا اینجوری حرف میزنین؟ چون باید بگم انی، اگه تو میخوای که من با صدقه حسنا این زندگی رو بگذرونم، پس بهتر همینه که بمیرم. آره، با مردنمم مانعی از سر رات برداشته میشه راحت دیگه. مامان معذرت میخوام. نه خیر انی، من میخوام بمیرم دیگه، این زندگی رو نمیخوام. مامان معذرت میخوام. مامان لطفا منو ببخش، من دیگه حسنا رو نمیبینم. اگه بخواین به صورتش نگاهم نمیکنم. من به جز شما دیگه هیچکیو ندارم مامان. نه خیر انی، تو همه اینا رو واسه دلداری من داری میگی. تو هنوزم به این مطمئنی که حسنا درسته و من اشتباه؟ نه مامان، از شما مهمتر هیچکی برام نیست. من قسم میخورم، باور کنی. به چی فکر میکنی؟ فکر میکردم که نمیدونم علی با دیدنم اینجا چه واکنشی نشون بده، ازت عصبانی نشه. چرا عصبانی بشه؟ اون که خودش بهم اجازه داد. چون تو نصف واقعیت رو بهش گفتی. تو اینو نگفتی که من اینجا و اون با دیدن من اینجا نکنه ازت عصبانی شه. نه، علی عصبانی نمیشه. اون منو خیلی دوست داره، منم همینطور. خب این حرفا رو ول کن، بریم اتاقتو نشونت بدم. حتما، ولی اول من اتاق تو رو میبینم، ببینم اتاق چطوره. بریم. بیا. این اتاق ماست. خیلی قشنگه. از امروز این اتاق مال من و توه. میخوام که تو این اتاق همه چیز به سلیقه تو باشه. هر چیزی که اینجا هست باید با سلیقه تو باشه. پرده ها، مبل، تخت، هر چیزی که هست. خلاصه میخوام سنگ تمام بذاری. میخوام همه جا تو رو حس کنم. سلیقه تو بیشتر از هر چیزی برای من مهمه. اینقدر منو دوست داری؟ آره تمنا، من تو تمام زندگیم بیشتر از تو هیچ کس رو دوست نداشتم. دوست دارم. من بیشتر دوست دارم. راستی اتاق قشنگیه. چی شده مینا؟ به چی فکر میکنی؟ هیچی. من داشتم فکر میکردم که هیچ عکسی از تو و علی تو این اتاق نیست. عکس ازدواجت.
خودت میدونی مینا، با اون شرایطی که من و علی ازدواج کردیم واسه این چیزا اصلا فرصت نبود. آره میدونم، اما بازم واسه یه عروس دومات این چیزا لازمه. منظورم اینه اگه بعد ازدواج تو زندگی مرد تغییراتی پیش نیاد چه فایده‌ای داره؟ کریم. سلام آقا. سلام. حسنا خانم کجاست؟ آقا خانم حسنا با مهمونشون تو اتاقن. بهش بگو من اومدم. چشم آقا. مامان منو ببخش. من چطوری ببخشمت آخه؟ تو ذره‌ای هم به فکر آبروم نبودی. الان علی چه فکری کرده؟ ما پیش زنش التماس کردیم. مامان علی همچین فکری نمی‌کنه. به من اعتماد کنین. شما یه بار تلفنی با علی حرف بزن. من میدونم اون حتما قبول میکنه. در ضمن شما همیشه به هم نمیگفتین که حسن علیو از راه به در کرده. اگه واقعا اینجوری فکر میکنین پس خودتون بفهمین. ما چرا بذاریم یه غریبه بینمون دخالت کنه؟ شما یه بار باهاش حرف بزن. من میدونم اون نمیتونه خیلی ازتون ناراحت باشه. میدونی اینی شرایط بعد یه ویژگی خوب داره. تو اون شرایط تو اونی رو میشناسی که ادعا میکرد از خودت هست. مامان شما از علی نه، از خودتون ناراحتین. شما بزرگین، لطفاً ازش معذرت بخواین. خودتون میدونین فقط همونه که میتونه ما رو از این مشکلات نجات بده. باشه ازش معذرت نخواین. به خاطر غرورتون هم خودتون هم منو فدا کنین. باشه؟ راستی رفتار علی باهات خوبه نه؟ علی خیلی خوبه، خیلی مواظب منه. فقط مواظبته؟ منظورم اینه که بین عشق و مسئولیت پذیری تفاوت وجود داره. از حرف من ناراحت نشو. من فقط واسه این میگم که نگرانت هستم. میدونم مینا که تو همیشه نگران منی. بیا تو. ببخشید خانم، آقا اومدن؟ باشه الان میام. اینجا منتظرم باش، من خودم صدات میکنم. جایی نریا، من میام. اومدی؟ آره. من برات چایی دم کنم یا غذا میخوری؟ باشه میخورم، ولی اول دوست دارم بدونم که این مهمونت کیه؟ این کدوم فامیلته که من نمیشناسمش یا میشناسمش؟ تو اونو میشناسی. اول دستورتو بشور، بعد سر غذا هم دیگر رو میبینیم. نه حسنا، من اول باید بفهمم کی اومده تو خونه من. اون کیه؟ باشه،
میگم ولی قول بده عصبانی نشی. مگه کیه؟ من اینجوری نمیگم. اول قول بده عصبانی نشی، بعدش باشه قول میدم، فقط بهم بگو کیه. بیا پایین. این حسنا چی کار کرد؟ اون نباید تمنا رو میورد به این خونه. حالا من باید چی کار کنم؟ چطوری به حسنا بگم که تمنا رو از اینجا بیرون کنه؟ اون حرف منو قبول نمیکنه. 1000 جور سوال میخواد بپرسه. من چه جوابی باید بدم؟ به نظر اون که من با تمنا دیگه رابطه‌ای ندارم. پس برای اینکه نذارم تمنا اینجا باشه باید یه دلیل خوبی داشته باشم. هر دلیلی، هر چی باشه، من نباید بذارم تمنا تو این خونه باشه. من با حسنا حرف میزنم، اون منو قطعا درک میکنه. و تمنا الو، کی هستی؟ الو. اگه حرف نمیزنی پس چرا زنگ زدی؟ الو علی، من عمت هستم. عمه شما؟ چطوری؟ زندگی منو نابود کردی و الان داری حالمو میپرسی، میگی چطوری؟ علی، من میدونم که هر کاری کردم خیلی اشتباه بود. منو ببخش. من تو رو خیلی اذیت کردم. اذیت کردم؟ یه خیلی کوچیکیه عمه، خیلی کوچیک. عشقمو ازم گرفتین عمه. یه جوری اذیتم کردین، منو توی منجلابی غرق کردین که همه ی عمر نمیتونم ازش بیرون بیام. همه ی عمر. کاش من این واقعیت رو نمیفهمیدم. اون وقت قبول میکردم که این تقدیرم بود. اما من چطور این واقعیت رو قبول کنم که نابود کننده ی زندگی من کس دیگه ی نه همه ای که مثل مادرم بود.
چطور قبول کنم؟ شما به من بگین چطور قبول کنم؟ میدونم علی. من هر کاری کردم اشتباه بود. خیلی لطفاً این بار منو ببخش. این بار منو ببخش علی. چطور ببخشم امی؟ چطور ببخشم؟ به خاطر شما من توی دورایی هستم که نه مسیرمو میتونم پیدا کنم نه مقصدمو. من اگه بخوامم نمیتونم ببخشمتون. علی تو چی کار کردی؟ اینو داری از من میپرسی؟ تو چی کار کردی؟ تو چرا تمنا رو آوردی اینجا؟ علی من مینا رو تو خیابون دیدم. تو وضع خیلی بدی بود. تو هیچ میدونی که زنداییم فوت کرده. پس بیچاره کجا میرفت؟ برای همینم دستشو گرفتی و ورداشی آوردی اینجا. تو از کی پرسیدی؟ هان؟ من ازت اجازه گرفتم. اجازه گرفتی؟ حسنا اگه تو در مورد تمنا میگفتی من هیچ وقت بهت اجازه نمیدادم. اما علی چه مشکلی داره اگه چند وقت اینجا باشه؟ به نظر تو هیچ مشکلی نداره؟ علی کافیه حسنا. من نمیخوام تمنا تو این خونه باشه. برو بهش بگو از اینجا بره. اما علی من چطوری بهش بگم بره؟ من تازه آوردمش خونه. حالا یهویی چطوری بهش بگم از اینجا بره؟ باشه اگه تو نمیتونی بگی عیب نداره، من میگم. علی چت شده؟ اگه اون اینجا بمونه چی میشه؟ هرچی بشه یا نشه من نمیخوام اون اینجا باشه. اما علی چرا؟ تو خودت میدونی که من با تمنا چه رابطه‌ای داشتم. اگه زن دیگه هم بود حتی اشتباهاً هم همچین زنی و خونش نمی آورد که واسه زندگیش خطرناک باشه. علی خونه و زندگی من فقط تویی و عشق من اونقدر ضعیف نیست. من مینا رو میشناسم. میدونم اون خیلی منو دوست داره. شاید قبلا باهاش رابطه ای داشتی ولی الان شوهر منی و اونم به همین چشم تو رو میبینه. هر چی باشه حسنا، تمنا نباید تو این خونه باشه و این تصمیم آخر منه، فهمیدی؟ علی بیا یکم منطقی فکر کنیم. اون کجا بره؟ من هیچی نمیدونم. اونو همین الان باید از این خونه بندازی بیرون. علی من نمیتونم بیرونش کنم. اون اینجا به جز من هیچ کسو نداره. باشه اشکال نداره، من از اینجا میرم. علی زهر مار.
چطوری علی رو راضی کنم. اگه علی به مینا چیزی بگه چی؟ اون خیلی ناراحت و اذیت میشه. این خونه رو ول میکنه و میره. چی کار کنم؟ چی شده مامان؟ گریه میکنی؟ چیزی شده؟ چیزی نشده. یه چیزی شده. تا الان کاملا خوب بودین، الان نشستین گریه میکنین؟ تو خیلی علاقه داشتی که من به علی زنگ بزنم اگه نه؟ منم بهش زنگ زدم. واقعا؟ اون گوشی رو جواب داد؟ آره. چی گفت؟ میگفت که هنوز ازم متنفره و حتی نمیخواد چهره منو هم ببینه. خیلی به حسنا اعتماد داشتی نه؟ دیدی چطور علی رو بر علیهمون پر کرده؟ شما چرا حسنا رو مقصر میدونین؟ این که تو دل علی چی میگذره حسنا نمیتونه کنترلش کنه. چرا تقصیر اون نیست؟ اگه اون میتونه ما رو از خونه بیرون بندازه، اگه میتونه توسط علی تحقیرمون کنه، پس اون نمیتونه علی رو راضی کنه. تو میتونی فریب اونو بخوری انی، ولی من نه. من نمیفهمم چرا انقدر نسبت به حسنا بدبین هستین؟ حسنا که همیشه بهمون کمک کرده. من کمک اون دختره رو نمیخوام. من کمکش رو نمیخوام. تو چرا اینو نمیفهمی آخه؟ ممکنه اون جلوی همه نقشه آدم خوب و بازی کنه، بعد اونجا بره با علی حرف بزنه، علی رو بر علیهمون گوشش رو بخواد پر کنه. ببین چطور این دوتا دارن از زنت پول میگیرن و فلان از این حرفا. اما مامان بس کن انی، بس کن. برو همین الان اون پولشو بهش برگردون. اگه تو این کارو نکنی من از یکی دیگه قرض میگیرم و پولو برمیگردونم. این چه بیادبیه؟ آها، این براتون بیادبیه؟ قبلا که این بیادبی رو خیلی دوست داشتین. از سر رام بارون ور. نه علی، راه من و شما یکیه. فقط شما میخواین راهتون رو عوض کنین. تو دنبال هرچی هستی من نمیذارم بهش برسی. تو میتونی حسنا رو احمق فرض کنی اما منو نه. من نمیذارم تو به خواسته های شومت برسی. اگه من موفق شدم که تا اینجا تو خونه تو برسم، یعنی درست همین جوری یه روز تو زندگیتونم میام، تو بخوای یا نخوای. تو ذره خجالت نمیکشی که حسنا رو داری فریب میدی؟ داری از سادگیش سوء استفاده میکنی و اصلا خجالت نمیکشی. ای بابا، تو اونو فریب میدی و به من تهمت میزنی؟ جالبه. من نمیخوام باهات حرف بزنم. از خونه من برو بیرون، مسائلتو جمع کن و برو. من باهات دیگه هیچ رابطه‌ای ندارم. تو اون رابطه‌ای که با من داری و نمیتونی با هیچ کس دیگه ای داشته باشی. من دیگه دارم ازت متنفر میشم. عالیه دیگه. هم عشقت مال من بود، هم نفرتت مال من. چون که هر احساسی که مربوط به تو باشه فقط مال منه. فقط من دیگه فریب حرفاتو نمیخورم تمنا. دیگه نه. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा यार